سلام بچه‌ها، خوبین؟ عیدتون مبارک باشه. امیدوارم که یه سال خیلی خوب داشته باشین. امروز میخوام بهتون یاد بدم که چجوری از این ماهی کوچولوها درست کنیم با استفاده از کاغذ و جلیقه‌اش میکنیم. الان بهتون یاد میدم که چجوری چند تا ماهی درست کنیم که بتونیم بذاریم تو سفره 7 سینمون. از این کاغذ اوریگامی یا هر کاغذ دیگه ای که شکل مربع باشه میتونیم برداریم. من میخوام یه دونه با رنگ نارنجی درست کنم. اینو از وسط تا میکنیم. مطمئن باشین حتما حواستون باشه که گوشه هاش روی هم دیگه بیفته. طوری با دقت تا میکنیم، باز میکنیم، دوباره از این طرف تا میکنیم. اول گوشه هاشو به هم وصل کنیم، اینطوری یه خط میندازیم، دوباره بازش میکنیم، اینجا برعکسش میکنیم کاغذو و از این یکی قطرش دوباره یه تار دیگه میکنیم. خیلی باید دقت کنیم که گوشه هاش حتما رو هم بیفته. دوباره باز میکنیم از این یک طرف، خب حالا وقتی بازش کردیم دوباره برمیگردونیم به اون سمتی که اولش بود. وسطش یک کوچولو فشار میدیم، این دوتا خطا رو به هم میرسونیم و از این دو طرف فشارش میدیم که یه مثلث این شکلی میشه سر ماهیمون. خب حالا ماهیمون باید دم داشته باشه. چیکار کنیم؟ نگاه کنید اینطوری 2 تا بال داره. حالا این بالا رو باید یه جوری تا بکنیم که بشه دمش. حدود مثلا 1 سانت که میشه نزدیک نیم اینچ. اینو برمی‌داریم یه تا میکنیم، دوباره بازش میکنیم، همون کار رو با این یکی باله میکنیم. حتما دقت کنید که این گوشش اینطوری تیز باشه. اینا رو هم برمیگردونیم و وقتی اون ورش بکنیم یه دونه ماهی داریم. حالا این ماهیه رو میتونیم هر شکلی که دوست داشتیم براش درست کنیم. چشم و دهن براش میکشیم، مثلا یکی چشش بزرگتره از اونای دیگه. اینجوری هم داره میخنده چون که خوشحاله که عید شده. بعدم میتونیم براش پولک بکشیم، میتونیم راهش کنیم، میتونیم هر مدلی که دوست دارید. اصلا این ماهی ما گلگلیه. هر شکلی که دوست داشتین روش میکشین، رنگش میکنین، نقاشیش میکنین، هر کاری خواستین باش میکنین چون که ماهی خودتونه. بعدم دومش مثلا پولکاش اینطوری خط خطیه. یه ماهی قشنگ داریم که میتونیم بذاریم تو سفره 7 سینمون. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. خداحافظ. عیدتون مبارک.